دوستان عزیز سلام، من سیاوش شکریان هستم و از اینکه در قالب 7مین قسمت از برنامه فصل کانادایی میزبان توجه شما خیلی خوشحالم. این قسمت رو میخوام اختصاص بدم به برنامه‌های استانی اما زیر شاخه‌های کارآفرینی. همونطور که قبلا براتون توضیح دادم توی ساختار سیاسی کانادا مهاجرت طبق قانون اساسی هم یک موضوع فدرال هم یک موضوع استانی. پس برنامه‌های Provincial Nominee Program یا به اختصار PNP اون برنامه‌هایی هستن که در اون برنامه‌ها دولت استانی حق داره که مهاجرینی رو که میخواد به استان خودش بیاره طبق سلیقه و نظر خودش انتخاب بکنه، نامینیت بکنه. به خاطر همینه که این لفظ نامینی در این برنامه‌ها وجود داره، نامینیت بکنه و به دولت فدرال بگه که من میخوام شما به ایشون اقامت دائم بدین. پس اسم برنامه‌ها شده PNP. حالا اون چیزی که امروز میخوایم راجع بهش صحبت بکنیم زیر شاخه کارآفرینی برنامه‌های PNP که در این زیر شاخه کارآفرینی اون چیزی که خیلی مهمه، هر استان‌های مختلف تقریبا همه استان‌های ما تو کانادا PNP کارآفرینی رو دارن و اون جوری که کار میکنه این برنامه‌ها اینه که یک سری eligibility requirement برای متقاضی دارن و یه سری eligibility requirement برای اون کسب و کاری که یا قرار راه اندازی بشه یا قرار توسط متقاضی خریداری بشه. معمولا برای اپلیکنت یا متقاضی ما در تمام استانها نت ورث یا مینیمم میزان کل دارایی برای استان خیلی مهمه. تو بعضی از استانها $400,000، بعضی 500، 600 و تجربه کسب و کار خیلی برای برنامه‌های PNP کارآفرینی مهمه. بعضیا میگن که حتما باید سابقه مالکیت کسب و کار داشته باشی، بعضیا میگن سابقه مالکیت و سابقه مدیریت، بعضیا هم میگن سابقه فقط مدیریت. همینجور تحصیلات، سن و توانایی در زبان یکی از زبانهای رسمی کانادا که یا انگلیسی یا فرانسویه. برای اون کسب و کار eligibility requirement ها هم اولین و مهمترینش اون مینیمم میزان سرمایه گذاریه که استان از متقاضی انتظار داره که در اون بیزنسی که یا راه میندازه یا میخره اون سرمایه گذاری رو انجام بده. یه سری ریکوایرمنت ها راجع به این که درصد مالکیت در اون بیزنس چقدر باید باشه از طرف متقاضی استان معمولا میذاره، چه خاصیت هایی چه بنفیت هایی اون کسب و کار برای استان داره و مهمتر یا یکی از ریکوایرمنت های خیلی مهم مدیریت پویای اون کسب و کاره. چون همینجا یه پرانتز باز بکنم، خیلی وقته که دیگه کانادا دنبال سرمایه گذاری پسیو یا منفعل نیست. اون چیزی که برای کانادا امروز خیلی مهمه اینه که کسایی که دارن زیر شاخه های کارآفرینی به استانهای مختلف میرن باید به صورت اکتیو و پویا اون بیزنسی رو که یا میخرن یا راه میندازن مدیریت کنن. یعنی چی؟ یعنی شما به عنوان متقاضی در این برنامه تعهد میدی که باید خودت به صورت روزانه اون بیزنسی رو که میخری یا راه میندازی رو مدیریت بکنید. ایجاد اشتغال هم که بازم یکی از همون ریکوایرمنت های خیلی مهمه. بعضی استانا میگن یه دونه شغل تمام وقت، یکی میگه یه شغل تمام وقت، یه شغل نیمه وقت و بیزنس پلان هم خیلی ریکوایرمنت مهمیه برای الیجیبیلیتی کسب و کارها. معمولا همه استانها وقتی که شما میخواین از زیر شاخه کارآفرینیشون استفاده بکنین از شما یه برنامه تجاری میخوان. بعضی استانها امتیاز بندیش میکنن، بعضی استانها امتیاز بندی نداره، ولی حتما لازمه که در این برنامه‌ها در قالب این برنامه تجاری تمام اون برنامه‌هایی که برای بیزنس دارین رو به استان نشون بدین. اون روندی که برنامه‌های استانی کارآفرینی کار میکنه معمولا در همه استان‌ها شبیه همه و اینجوری کار میکنه که اولش با یه expression of interest یا ابراز علاقه‌مندی شما به عنوان متقاضی اول میگی که من علاقه‌مندم که بیام در استان XYZ این بیزنس رو راه بندازم. پس در اون استیج میای ادعاها رو انجام میدی، اپلیکیشن رو پر میکنی، این اپلیکیشن میره در اون استان بررسی میشه. اگر شما ریکوایرمنت هایی رو که در اسلاید قبلی توضیح دادم رو داشته باشی و به اون حد نصاب برسی، شما رو دعوت میکنن در قدم دوم برای اپلای کردن که بهش میگن invitation to apply. در قدم دوم حالا میگن خیلی خوب ما ادعای شما رو دیدیم، خیلی هم خوب، حالا دعوتتون میکنیم که supporting document یا اسناد حمایتیتون رو برای ما بفرستین و اون ادعاهایی که در استیج اکسپرشن اف اینترست به ما نشون دادی حالا به ما بگی که چطوری میخوای اینها رو به جامعه عمل بپوشونی. اگر اینویتیشن تو اپلای شما یعنی اپلیکیشن رو فرستادین مورد قبول استان بود، اتفاقی که میفته در تقریبا تمام برنامه‌های کارآفرینی استانی اینه که استان مورد نظر میاد، اولین کاری که میکنه یه قراردادی جلو شما میذاره که بهش میگن پرفورمنس اگریمنت. این پرفورمنس اگریمنت در حقیقت قراردادیه که شما زیر این قرارداد متعهد میشی
که با گرفتن یک ویزای کار از اون استان بیای در اون استان اون بیزنس رو یا راه اندازی کنی یا بخری. تمام اون قصه هایی که تو اسلاید قبلی بود، این که چقدر درش پول بذاری، در چه زمینه‌ای باشه اون بیزنس، چه مایلستون هایی رو براش تعریف کنه استان، تمام اینها میشه در اون قالب قرارداد پرفورمنس یا پرفورمنس اگریمنت. شما اون رو امضا میکنی، با ویزای کار فرصت داری برای مدت زمان اون قرارداد که تو هر استانی مختلفه، متفاوته. یه استانی ممکنه بگه 12 ماه، یکی میگه 18 ماه، یکی میگه 20 ماه و قراردادی که امضا میکنین اون مدت زمان میگذره. آخر اون مدت زمان معمولا یه گزارشی به استان میدین یا استان میاد بازبینی میکنه، از شما ریپورت میخواد. اگر به تعهدات قراردادیتون جامعه عمل پوشانده باشید در اون زمان، استان شما رو نامینیت میکنه و شما به پرمننت رزیدنسی میرسین. پس این میشه پروسس بیسیک این که چطوری برنامه‌های کارآفرینی استانی کار میکنن. حالا برای اینکه بریم یه سری مثال‌های اینها رو ببینیم، من شما رو میبرم به وبسایت خودمون که توی وبسایت ما اگر تشریف ببرید در قسمت اینجا مهاجرت و زیر مهاجرت برنامه‌های استانی، یه کار خوبی که ما تو وبسایتمون کردیم اینه که شما در این صفحه دسترسی دارین به تمام برنامه‌های استانی که در حال حاضر ما در کانادا داریم. نکته قابل توجه هم اینه که ما همه اینها رو هایپرلینک کردیم برای اینکه خب بالاخره این ریکوایرمنت ها ممکنه هر روزی عوض شه و من حتما شما رو دعوت میکنم برای اینکه به روز باشیم با اون ریکوایرمنت ها. حالا در این جداول میبینین اطلاعاتی که ما راجع به این برنامه ها رو براتون گذاشتیم، ولی در این حال هم میتونین مثلا این برنامه کارآفرینی بریتیش کلمبیا رو اگه من روش اینجا کلیک بکنم، من رو میبره به صفحه مربوط در صفحه استانی که راجع به این برنامه بخونم. این صفحه حالا پیدا نمیشه به خاطر اینکه این برنامه به صورت خاص امروز اپلیکیشن قبول نمیکنه و این برنامه بسته است. اما برای مثال حالا اگر بخوایم یه برنامه رو با هم ریویو بکنیم در این برنامه، من میرم سراغ استان خودمون اونتاریو، میام در استان اونتاریو اینجا که من خلاصه این برنامه رو شما در جدول میبینید که میگه حداقل میزان دارایی باید چقدر باشه، حداقل میزان سرمایه گذاری و یه خلاصه ای رو چکیده خیلی راحت اینجا شما میتونین پیدا بکنین. من کلیک میکنم روی این هایپرلینک که منو ببره به صفحه دولت استانی. اینجا به ما اونتاریو توضیح میده برنامه کارآفرینیش چجوری کار میکنه. میگه اگه شما بخوای برای برنامه کارآفرینی من اقدام بکنی، یه حرکت 2 مرحله‌ایه یا 2 استیج است که تو استیج اول همونطوری که توضیح دادم میگه باید اکسپرشن اف اینترست با ایمیل برای من بفرستی. اگه قبولت کنیم آنلاین اپلیکیشن پر میکنی و بعدش یه اینترویو الزامی داره که بعد مصاحبه رو بکنی و بعدش اون پرفورمنس اگریمنت رو امضا میکنی. اما برای اینکه یکم بیشتر آشنا بشیم با اینکه برنامه‌های استانی کارآفرینی در عمل چطور کار میکنه، شما رو میارم به اون جایی که استان داره توضیح میده که من چه جور ریکوایرمنت هایی رو دنبالشم. اما مهمترین چیز راجع به برنامه استانی برنامه کارآفرینی اونتاریو اینه که این برنامه امتیاز محوره، چون اونتاریو یکی از محبوب ترین استانهای مهاجرپذیر کاناداست و به خاطر همون حتی برنامه کارآفرینی استان اونتاریو هم دارای یک امتیاز بندیه. پس صرف این که شما مینیمم ریکوایرمنت ها رو داشته باشین دلیلش این نخواهد بود که میتونین از این برنامه موفق در بیان. اینجا داره راجع به بیزنس اکسپریانس توضیح میده. میگه که کسی که میخواد از این برنامه استفاده بکنه باید حداقل 24 ماه تجربه کسب و کار فول تایم داشته باشه. پس این یکی. نت ورثش مینیمم ارزش کل دارایی‌هاش باید، اگه که خیلی از استان‌ها اینطوری ان، معمولا میان با جغرافی این رو عوض میکنن. مثلا اینجا به ما میگه که اگر شما بخوای بری در جغرافیای گریتر تورنتو اریا یا GTA، شما مینیمم نت ورثت باید $800,000 کانادایی باشه. که حالا اگه بخوایم ببینین GTA هم کجاست، ما میتونیم اینجا از گوگل استفاده کنیم. من میزنم اینجا map of GTA که اگه اینجا رو ببینیم میتونیم بیاین مپ رو نگاه بکنیم، میبینین که GTA اینجا این سیتی آف تورنتو، این فقط خود تورنتوه و این هم هومه‌ای که بهش Greater Toronto Area اطلاق میشه. پس میگه اگه میخوای بری GTA باید $800,000 مینیمم سرمایه داشته باشی. اگه بخوای بری جای بیرون از GTA باید به من نشون بدی که حداقل $400,000 سرمایه کل سرمایه داری. Personal Investment Funds and Minimum Equity، این حالا اونجا بهش میگی من کلا چقدر دارای نت ورثمه، اینجا میگی چقدر از اون نت ورث رو متعهد میشم به سرمایه گذاری در بیزنس. میگه
اگه میخوای بری تو GTA در گریتر تورنتو اریا بیزنس بخری یا را بندازی باید $600,000 سرمایه گذاری بکنی. اگه میخوای خارج از GTA باشی باید $200,000 سرمایه گذاری بکنی. پس GTA نت ورث $800,000، بیزنس $600,000، خارج از GTA نت ورث $400,000، بیزنس $200,000. در اونتاریو برای ترغیب بیزنس های ICT به معنی اینترنت کامیونیکیشن اند تکنولوژی یه پالیسی ما تو استان اونتاریو داریم که میگه اگر بیزنس شما در شاخه ICT باشه به شما استان اجازه میده که کامیتمنت سرمایه گذاریتون از $600,000 بیاد روی $200,000. بعد میگه این اکتیو اینوالومنت رو اینجا داره میگه، همونطوری که توضیح دادم برای همه استانها درگیری متقاضی اصلی به صورت اکتیو و پویا در کسب و کاری که میخره یا راه میندازه خیلی مهمه. بعد کپیتال اینوستمنت پرپس رو میگه، این خیلی مهمه چون خیلی از دوستان همیشه موکلین از ما سوال میپرسن، میگن اگه من بخوام یه بیزنسی تو اونتاریو را بندازم مثلا میتونم اون $800,000 رو به صورت نقد بذارم توی بیزنس؟ نه اصلا این نیست. چرا؟ چون در تمام استان‌ها همونطوری که گفتم اینها با ترغیب کارآفرینی میخوان موجب ایجاد اشتغال و رونق اقتصادی بشن که ایجاد اشتغال و رونق اقتصادی احتیاج داره که شما با بیزنست به صورت مستقیم و اکتیو درگیر باشی. به خاطر همینه که شما اینجا میبینی زیر investment purpose نوشته که the primary purpose of investing capital in the business must be to make a profit و نه این که فقط من یه پولی رو یه جا بذارم یه اینترستی بگیرم که خودشون هم اینجا گفته یا مثلا سود سهاممو بگیرم. پس حتما سرمایه گذاری باید اکتیو باشه. جاب کرییشن هم که توضیح دادیم، حالا برای استان اونتاریو باز خودش داره میگه که اون تعداد کاری که شما باید راه بندازی بازم بسته به جغرافیا متفاوته که اگر در GTA باشی چند تا کار، اگر در خارج از GTA باشی چند تا کار. یه سری ریکوایرمنت های اضافه هست، اینم باز یه نکته خیلی مهمه که حتما باید بهش توجه بکنین. معمولا استان های مختلف یه سری ریکوایرمنت ها دارن برای وقتی که شما بیزنس رو راه میندازی، یه سری ریکوایرمنت های اضافه دارن مثل استان اونتاریو که اینجا نوشته additional requirements if داری یه بیزنسی رو میخری که اینجا داره به شما میگه که معمولا یکی از ریکوایرمنت هایی که تو همه استان ها میبینیم اینه که میگه اون بیزنسی که شما داری میخری در 5 سال گذشته نباید از یک دستی به یک دست دیگه منتقل شده باشه، به خاطر اینکه یه مدت در استان‌های مختلف این خیلی بورس بود، یه بیزنسی رو می‌خریدن مثلا 5 نفر باهاش مهاجرت می‌کردن و تمام استان‌ها این ترند رو که دیدن برای جلوگیری از اون اومدن گفتن بیزنس‌هایی رو که شما می‌خری که بخوای از برنامه کارآفرینی براش استفاده بکنی حداقل باید در یک مدت زمانی قبل از اینکه شما اپلیکیشن تو می‌فرستی اونرشیپش یا مالکیتش عوض نشده باشه. پایین تر که بریم داره حالا راجع به جنرال بیزنس ریکوایرمنت حرف میزنه. همونطوری که من توی اسلایدام به شما گفتم در برنامه‌های کارآفرینی استانی شما یه سری ریکوایرمنت ها برای متقاضی داری، برای کارآفرین داری، یه سری ریکوایرمنت ها برای بیزنس داری که اینجا دوباره داره میگه بیزنس پرپس چیه. بیزنس پرپس همونجوری که اینجا خودش هم آندرلاین کرده اکتیو اینکام، یعنی درآمد اکتیو بعد باشه، نه اینکه ملک بخرم روش بره یا بذارم تو بانک یا استاک بخرم باند بخرم که فقط اینترست بگیرم. در نتیجه اینها خیلی مهمه. چیزی که راجع به بیزنس ها باید خیلی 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 بهش توجه بکنین، هر استانی میاد، معمولا استان‌های کمی هستن که میگن چه جور بیزنس هایی رو ما قبول داریم، ولی همه استان‌ها میان میگن چه جور بیزنس هایی رو ما قبول نداریم. که اینجا اونتاریو اومده به شما گفته که اون بیزنس هایی که برای من یعنی اونتاریو این الیجیبلن اینها هستن، مثلا کارواش اتوماتیک، هولدینگ کامپانیز، لاندروماتس، پاند بروکرز و که بعد این پایینش هم نوشته که اگه شما میخوای بیزنس توی GTA باشه این بیزنس ها رو هم من قبول نمی کنم، مثل پمپ بنزین، bed and breakfast و existing franchise in Ontario. این خیلی مهمه. خیلی پیش اومده که خیلی از دوستان به ما میگن که ما رفتیم یه جایی قراردادی ببندیم که مثلا به ما گفتن بیایم با خرید یکی از فرانچایز های خیلی معروف تو تورنتو از این برنامه استفاده بکنیم و ما میبینیم که قانون به صورت مشخص داره میگه که برای اونتاریو فرانچایز های موجود قابل قبول نیست، هرچند شما میتونی یه فرانچایزی رو خارج از اونتاریو بیاری به اونتاریو و زیر این برنامه میتونی ازش استفاده بکنی. Language Proficiency توی برنامه اونتاریو CLB لول 4 میخواد و رزیدنسی باز یکی دیگه از اون نکات خیلی مهمه که همه استان‌ها برای اینکه خیالشون راحت بشه که متقاضی نیومده صرفاً برای گرفتن PR یه بیزنسی رو بخره و خودش بره به بقیه بیزنس‌هاش جاهای دیگه دنیا مشغول باشه، اومده گفته حالا اونتاریو میگه شما باید 75% از مدت زمان ویزای کاری که به شما میده تا اون تعهدات قراردادی تو در اون مدت انجام بدی رو در اونتاریو به صورت فیزیکی حضور داشته باشی.
بعضی از استان‌ها این 80%، بعضی از استان‌ها 70%، ولی زیر 70% نیست، ولی میتونه بالای 80% باشه، چون این خیلی برای اون استانی که داره شما رو نامینیت میکنه مهمه. اکتیو منیجمنت رو که خب قبلا راجع بهش صحبت کردیم و آف کورس که نوشته کامیتمنت ها یا تعهداتتون رو در اون پرفورمنس اگریمنت باید چیکار کنی؟ باید جامعه عمل بهش بپوشونی. پس اونتاریو چی میگه؟ بیسیکلی به شما میگه بیا تمام اینها رو به من نشون بده، اون بیزنسی رو که نامینیت کردی رو باز به من نشون بده، به من بگو که داری باهاش چیکار میکنی، برنامه‌ت رو به من بده. ترکیب این دوتا پرفورمنس اگریمنت یک مدت زمان 20 ماهه، اگه به تعهدات قرار دادید عمل کرده باشیم، من اونتاریو شما رو نامینیت میکنم و میتونی به پرمننت رزیدنسی برسی. حالا چیزی که راجع به برنامه اونتاریو همونجوری که گفتم جالبه اینه که این برنامه یک برنامه امتیاز محوره که اگر من این صفحه رو اسکرول کنم برم صفحه بعدی که یکم دیتیل های بیشتر به من میده که حالا expression of interest تو چجوری بفرست، میبینیم که اینجا به ما میگه که EOI یا همون expression of interest is comprised of two components، یعنی دو تا کامپوننت داره که باید از براش امتیاز میگیری. اون امتیازی که خودت میگی من چقدر تحصیلات دارم، چقدر سابقه دارم و نهایتا 126 امتیاز داره. بیزنس کانسپت یا اون بیزنس پلانی که داری به استان میدی اون هم امتیاز بندی میشه که 74 امتیاز داره. پس کیفیت اون برنامه تجاری که شما به استان تسلیم میکنی خیلی مهمه در این که چه امتیازی زیر این برنامه میاری. همین صفحه رو اگر شما اسکرول داون بکنین امتیازا رو یکی یکی داره به شما میگه، یعنی EOI اسکورینگ رو من اگه نشون بدم خواهید دید که این امتیاز بندی چجوری اتفاق میفته. برای مثلا میگه که سابقه مالکیت بیزنس شما اگه بین 24 تا 47 ماه باشه 13 امتیاز میگیری، اگه بیشتر از 60 ماه باشه 25 امتیاز میگیری. یه نکته‌ای که میخوام تو این برنامه حتما بهتون بگم، مثلا level of education حتما امتیاز داره که اگر هیچی پست سکندری نداشته باشی 0، ولی اگه مثلا لیسانس داشته باشی 5 یا 10 پست سکندری دیگری اور دیپلوما، که اینجا میتونین جدولش رو ببینین. زبان همینطور. ولی اون چیزی که خیلی برای من مهمه که به شما بگم اینه که مثلا توی استان اونتاریو میبینی که اینوستمنت اگر $600,000 کمتر از $600,000 باشه که همونجوری که اینجا نوشته اینلیجیبل، یعنی اصلا نمیتونی زیر $600,000 وارد این برنامه بشی، حداقل اگر بیزنس در حوزه ICT نباشه. اگه 600 تا 1.5 میلیون دلار سرمایه گذاریت باشه 10 امتیاز میگیری، 1.5 میلیون تا 3 میلیون دلار 15 امتیاز میگیری و بالای 3 میلیون دلار 20 امتیاز میگیری. پس اگر نت ورث تو بیشتر کنی، این برای اینوستمنت بود که من به شما گفتم نت ورث هم همینجور جدول داره. اگر نت ورث تو بیشتر کنی و اینوستمنت تو بیشتر کنی میزان امتیازها حتما تغییر خواهد کرد. اگه بیای اونتاریو بیزنس ریلیتد ویزیت داشته باشی، نشون بهشون میدی شما آدم جدی هستی، اومدی بررسی کردی، این خودش امتیاز داره. اگه اومده باشی 6 امتیاز میگیری. چیز مهم این بیزنس کانسپت فاکتوره که چجوری بیزنس کانسپت شما رو بررسی میکنه. مثلا اومده گفته که بیزنس مدل شما امتیاز داره. اگه یه بیزنس مدل خوب داده باشی 15 امتیاز، اگه یه بیزنس مدل معمولی داده باشی 7 امتیاز، اگه ما راضی نباشیم از بیزنس مدل، یعنی خوب نتونستی توضیح داده باشی فقط کاغذ پر کرده باشی، که 0 امتیاز. مارکت ریسرچ امتیاز داره، میگه اگه مارکت ریسرچ رو خوبی کرده باشی 15 امتیاز داره، اگر نه باز امتیاز کمتری میگیری. significant economic benefit هر استانی اینو داره. استان‌ها معمولا میان برای اینکه شما رو ترغیب کنن که تو اون حوزه‌هایی برین بیزنس رو بندازین یا بخرین که برای اون استان مهم‌تره، میاد بهش امتیاز اضافه میده. میبینیم که در اونتاریو اومده گفته سکتورایی که برای من مهمه رو اینجا به شما گفته که مثلا اگر در ایرواسپیس باشه، اتوموتیو باشه، کمیکال بایومدیکال باشه، سایبر سکیوریتی باشه، فاینانشال سرویسز باشه و لیستی که اینجا میبینین اینها برای من مهمه. پس اگر شما در این لیست باشین میتونی امتیاز بهتر و بیشتری بگیری. اینوستمنت الوکیشن رو که صحبت کردیم. لوکیشن بیزنس باز هم مهمه. اونتاریو مثل خیلی از استانهای دیگه برای اینکه شما رو ترغیب کنه به جاهای کم جمعیت تر بری، برای اینکه اون بیزنس رو ببری در جاهای کم جمعیت تر راه بندازی یا بخری، بهت امتیاز بیشتری میده. مثلا تورنتو میگه اگه شما اونتاریو میگه اگه شما بری در لوکیشنی که پاپولیشن زیر 100,000 نفره 10 امتیاز میگیری، ولی اگه بری در یک شهر بزرگی که بیشتر از 175,000 نفر جمعیت داره مثل تورنتو، امتیاز لوکیشن رو نمیگیری. پس خیلی مهمه که اگه میخواین یه ایده ای داشته باشین که چطوری میتونین از برنامه کارآفرینی استان اونتاریو استفاده بکنین، حتما این صفحه رو ببینین. مثلا خود جاب کرییشن، یه دونه شغل ایجاد بکنی 3 امتیاز، ولی 5 تا بیشتر ایجاد بکنی 7 امتیاز. چیز دیگه ای رو که بهتون نشون بدم اینه که خب کجا حالا ما میتونیم ببینیم که چه امتیازهایی اون حد نصاب رو آورده که شما بتونی وقتی مثلا داری بررسی میکنی که چه امتیازی میاری برای اینکه شانست رو ارزیابی بکنی،
به کدوم لینک بری. الان من اینجا اگر به من فرصت بدین میتونم، خب این در این لینک شما میتونی ببینی که قرعه کشی های استان اونتاریو چجوری بوده. مثلا جدیدترین قرعه کشی که ما داریم اکتبر 28 بوده برای برنامه شاخه کارآفرینی که میبینیم به ما چی گفته امتیازی که تونستن دعوت گرفتن که از این برنامه استفاده بکنن بین 147 و 174 بوده که این هم خیلی نکته مهمیه که میتونین خودتون ارزیابی بکنین که اگه میخواین یه بیزنس بخرین یا را بندازین کجاها امتیاز کم میارین و حد نصاب امتیاز چقدره. آخرین چیزی که میخوام برنامه امروز رو باهاش تموم بکنم اینه که حالا مثلا میخوام ببینین که بیزنسی یه ایده ای بگیرین که اگه من میخوام یه بیزنسی رو مثلا در اونتاریو بخرم کجا برم نگاه کنم. من میبرمتون به دوست خیلی خوبم گوگل. اینجا مینویسم که buy a business in Toronto مثلا و میبینیم که خب لینک های مختلفی داره. مثلا این حالا اینایی که ادورتایزمنت رو من بزنم کنار اولین لینک رو که روش کلیک بکنم مثلا میبینین یه وبسایتی هست که داره بیزنس های مختلف رو به شما معرفی میکنه. مثلا میگه که میتونی یه بوتیک پت شاپ تو تورنتو بخری که اسکینگ پرایسش یعنی میگه قیمت این بیزنس مثلا $750,000 درآمدش هم $750,000 کش فلوش بین 50 تا $100,000. خیلی خیلی مهمه. حتما در برنامه‌های آینده فصل کانادایی من مفصل‌تر راجع به این که وقتی یه بیزنسی به شما معرفی میشه چجوری باید ارزیابی بکنین که آیا این عدد و ارقام درسته یا نیست حتما صحبت میکنم. ولی خوبه برای اینکه یه ایده اولیه بگیرین یه نگاهی به این بیزنس‌ها بکنین که تو چه رنجی بیزنس هست، از رستوران تا اسپا تا ارزم به حضور شما که انواع و اقسام بیزنس‌ها رو شما اینجا میتونین ببینین و پیدا بکنین. میتونین حتی با فروشنده‌هاش هم تماس بگیرین روی این وبسایت و اطلاعات بیشتر بگیرین. همونطوری که قول دادم حتما یه سری برنامه رو چون خیلی خیلی مهمه و میدونم که دوستان زیادی به این احتیاج دارن که وقتی ما می‌خوایم یه بیزنسی رو بخریم اون دو دیلیجنس یا اون دقتی که باید روش بذاریم که مطمئن بشیم پولمون رو خدای نکرده دور نریخته باشیم چه هست. خیلی ممنون که با ما بودین. همچنان با ما در تماس باشین. من اول برنامه تشکر نکردم، واگذارش کردم به آخر برنامه. از تمام دوستانی که پیام‌های محبت آمیز برای من میفرستن خیلی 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 ممنونم. همچنان با ما در تماس باشین، سوالاتتون رو از ما بپرسین. تا قسمت بعدی فصل کانادایی، خدا نگهدارتون.